در تاریخ معاصر ایران کمتر شخصیتی تا این اندازه بر مسیر فرهنگی، آموزشی و اجتماعی یک ملت اثر گذاشته که همزمان با هیاهوی سیاست در سکوت و صبوری سازنده آینده‌ای بهتر باشد. نامش با هنر، فرهنگ، آموزش و توسعه گره خورده. زنی که در میان پرآشوب‌ترین دوران تاریخ ایران بلندترین مسئولیت اجتماعی را پذیرفت. شهبانو فرح نه فقط همسر پادشاه که شریک اندیشه‌های او برای ساختن ایرانی نو بود. Je voulais seulement dire que quand vous m'avez parlé de métier de reine, je voulais dire que une reine doit essayer d'aider les pauvres, être généreuse, essayer d'arranger les choses. Et ça, je trouve que ça ne peut pas être un métier. Ça vient du fond de soi-même. Je devrais interrompre ma femme dans cette question. Peut-être qu'elle ne pourrait pas le dire comme moi je pourrais le dire. C'est que je trouve qu'elle a trouvé cela tellement naturel que je ne l'ai jamais vu essayer de jouer son métier, de jouer son rôle de reine, mais elle a fait cela d'un naturel. این سخنان فقط یک جملات معمولی نبودند. این جملات آغاز مسیری بود که نام فرح دیبا را از جایگاه تشریفاتی به نقش آفرینی واقعی در حوزه‌ای چون آموزش، بهداشت، فرهنگ و هنر رساند. اگر شما هم میخواید بدونید زنی که پشت سر پادشاه ایستاد چگونه خودش به یکی از ستونهای ایرانسازی بدل شد، تا پایان این ویدیو با ما همراه باشید. اگر چنین محتواهایی براتون ارزشمنده، حتما ما رو لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید و این ویدیو رو برای دوستداران تاریخیتون بفرستین، چون اینجا ما از تاریخ همان گونه که هست صحبت میکنیم، نه آن گونه که تحریف شده. فرح دیبا در 22 مهر 1317 در تهران در خانواده نظامی و فرهیخته چشم به جهان گشود. پدرش سهراب دیبا افسر ارتش بود و مادرش فریده قطبی زنی متین و خانه‌دار. تحصیلات ابتداییش رو در مدرسه ژان دارک گذروند و بعدها برای تحصیل در رشته معماری به فرانسه رفت، جایی که شخصیت فرهنگی شکل گرفت. اما نقطه عطف زندگی او سال 1338 بود، سالی که به عقد محمد رضا شاه پهلوی در اومد و عنوان ملکه ایران رو به دست آورد. هرچند او چیزی فراتر از یک ملکه تشریفاتی شد، او در کنار پذیرش مسئولیت‌های اجتماعی، فرهنگی و ملی نقش مهمی نیز در خانواده سلطنتی ایفا کرد. شهبانو مادر 4 فرزند شد: ولیعهدرضا پهلوی، فرهناز، علیرضا و لیلا. فرزندی برای آینده سلطنت، مادری برای نسلی که قرار بود وارث میراث تاریخی ایران باشه. نقش مادریش اما به درون کاخ محدود نموند. بسیاری از مردم اونو مادر فرهنگی ایران نوین میدونستند، زنی که دلنگران کودکان بود، چه در پایتخت چه در دورترین روستاها. امروز شهبانو ایران یه اسم تشریفاتی نیست که کسی در قصر نشسته باشه و با جواهراتش بازی بکنه یا زیر سایه درخت‌ها لم بده. امروز شهبانو ایران هم مثل خود پادشاه ایران و هر فرد ایرانی دیگری باید هم وظایف معینی را انجام بده و هم اضافه بر اون وظایف خیلی روشن که برای هر کسی مسئولیتش ترسیم شده یه وظایف اضافی که اسمش میخوام بذارم در واقع وظایف ملی، میهنی و وجدانی انجام بدن. شهبانو ایران هم امروز همین کار میکنه و فکر میکنم موضوعی است که احتیاج به توضیح من نباشه.
وقتی فرح ملکه شد بسیاری گمان می‌کردند این تنها یک نقش زینتی است، اما او با نگاهی متفاوت پا به میدان گذاشت. از همان آغاز سفرهای استانی، بازدید از مدارس، درمانگاه‌ها و مناطق محروم را آغاز کرد، نه از سر تبلیغ بلکه برای شناخت عمقی از آنچه در واقعیت ایران می‌گذرد. یکی از مهمترین حوزه‌هایی که شهربانو به اون پرداخت آموزش و توانمندسازی زنان بود. در روزگاری که هنوز زنان بسیاری از حقوق پایه محروم بودند، فرح با تکیه بر قدرت نرم خود زمینه ساز موجی از تغییرات شد. او از تأسیس دبیرستان‌ها و هنرستان‌های دخترانه حمایت کرد، از مراکز آموزش معلمان بازدید می‌کرد و پیگیر ایجاد شرایط تحصیل برای زنان در دانشگاه‌ها بود. برنامه‌های آموزشی بزرگسالان، کلاس‌های سواد آموزی و توسعه مدارس شبانه نیز با حمایت نهادهای وابسته به شهربانو گسترش یافت. در حوزه بهداشت عمومی نقش شهربانو فرح انکارناپذیر است. از تأسیس و حمایت از جمعیت حمایت از مادران و نوزادان گرفته تا گسترش درمانگاه‌های سیار در روستاهای دورافتاده، او شخصاً پیگیر اجرای برنامه‌های واکسیناسیون، بهبود تغذیه کودکان، آموزش بهداشت به مادران و توسعه زایشگاه‌های بهداشتی بود. اما شاید بیش از هر چیز نام شهربانو با فرهنگ و هنر گره خورده باشد. فرح دیبا عمیقاً معتقد بود که فرهنگ هویت یک ملت است. او از تأسیس و توسعه 10 موزه ملی مانند موزه هنرهای معاصر تهران، موزه فرش ایران و موزه رضا عباسی حمایت کرد. مجموعی از آثار پیکاسو، گوگن، دالی و پولاک با نظارت مستقیم او به ایران آمد و در گنجینه‌های ملی ثبت شد. همچنین او از راه اندازی جشنواره‌های هنری مانند جشن هنر شیراز حمایت کرد که ایران را به مرکز گفتگوی هنری جهان تبدیل کرد. فرح تنها به سخنرانی و بازدید اکتفا نکرد. او در تأسیس نهادهای بنیادی که ساختار فرهنگی و اجتماعی ایران را شکل دادند نقش مستقیم داشت. بنیاد فرهنگ ایران، سازمان ملی حمایت از کودکان، بنیاد پهلوی برای آموزش و پرورش، سازمان بهزیستی، بنیاد فرح پهلوی که شبکه‌ای از پروژه‌های علمی، فرهنگی، آموزشی و درمانی را مدیریت می‌کرد. شهربانو برخلاف بسیاری از زنان سلطنتی در تاریخ نه تنها به اقصا نقاط ایران سفر کرد تا از نزدیک درد مردم را لمس کند، بلکه در مجامع بین المللی نیز چهره‌ای از زن ایرانی مدرن، فعال و متعهد به نمایش گذاشت. او در کنفرانس‌های جهانی مانند سازمان جهانی بهداشت و یونسکو سخنرانی‌هایی ایراد کرد که تحسین گسترده‌ای را برانگیخت. در عین حال با همسرش به سفرهای دیپلماتیک رفت، اما هیچگاه مأموریت خود در داخل کشور را فراموش نکرد. فرح به میراث مکتوب و شفاهی ایران نیز توجه ویژه داشت. از احیای نسخه خطی تا حفاظت از زبانها و گویش‌های محلی و حتی تأسیس کتابخانه‌هایی در روستاهایی که پیشتر کتابی ندیده بودند. در میانه هیاهوی سیاست و انقلابی که همه چیز را دگرگون کرد، آنچه از شهربانو فرح در حافظه تاریخی باقی ماند نه صرفاً یک چهره سلطنتی، بلکه زنی بود که با قدرت نرم خود ساختارهای فرهنگی، آموزشی و اجتماعی یک ملت را دگرگون کرد. زنی که همسر پادشاه بود اما خودش ملکه قلب‌ها شد. برای کودکانی که مدرسه پیدا کردند، برای مادرانی که خدمات درمانی یافتند و برای نسلی که با هنر، کتاب و اندیشه رشد کردند. حالا از شما میپرسیم آیا فرح پهلوی را فقط باید با عنوان ملکه شناخت یا میراثی که هنوز در جای جای ایران باقی مانده؟
اگر فکر میکنید زمان آن رسیده که تصویر دقیق تری از تاریخ داشته باشیم، لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو درباره نقش زنان در تاریخ معاصر ایران بنویسید و این روایت رو با دیگران به اشتراک بذارید، چرا که تاریخ نه تنها آن چیزی است که اتفاق افتاد، بلکه آن چیزی است که ما انتخاب میکنیم که اون رو به یاد بیاوریم.